ربیعت رای یکی از استادای حضرت امام اعظم رحمت الله علیه. پدری همین قصه میکنه، پدرش فرخ نام داشته است، از مردمای فارس بوده است. زن میگیره، بعد از زن گرفتنش جمع میکنن توی تماشاشو میکنه و یک چند ماه که زندگی میکنه. بعد از زندگی کردنش یک بانگ میشوه که مثلا مردم ما قسمتای مسلمانیشیم و مردم روم او روم در وقت در دست مردمای اون مثلا خریستیانا و موقع جنگ میگه تشکیل کردن جنگ میکنن. بعد مصلحت میکنن خطی زنش خسر بچه‌ش همش میگه که من یک جنگ میرم یک سال نیم سال. بعد با گشتن میام همگی میگه 3000 دینار کیلویی داشت. خسروش همش جمع کرد، زن شو در پیش همو خسر بچه‌هاشو انا و زنش میگه همون 3000 دینار میگه در پیشش مونده زنکم. گو مردم خانه‌های سنگی کردیستن، خانه‌های خشتی کردیستن، ما در یک کپه زندگی میکنیم. همین یک کاری کنین که همین 3000 صرف کنین، یک حولی و خانه و داری مستحکمی زمانایی کنین. کسانی که میخواهند ریشی زیبا داشته باشند و یا اینکه موی سر و یا اینکه پرستاتید هستند، خونو گرفتگی عضو بدن و یا اینکه میخواهند قوه مردانگی خود را زیاد کنند، ما برای شما شرکت آزیا مارکت بهترین و با کفالت و داروهای طبیعی را برای شما پیشکش میکند. در رقم‌های روی اکران بوده زنگ زنید و برای خود داروهای خوب و با صفت بگیرید. 3000 دینار کیلویی داشت. خسروش همش جمع کرد، زن شو در پیش همو خسر بچه‌هاشو انا و زنش میگه همون 3000 دینار میگه در پیشش مونده زنکم. گو مردم خانه‌های سنگی کردیستن، خانه‌های خشتی کردیستن، ما در یک کپه زندگی میکنیم. همین یک کاری کنین که همین 3000 صرف کنین، یک حولی و خانه و داری مستحکمی زمانایی کنین. بعدا سوم میره او 3000 دینار خیلی سوم داد. یک خانه و داری خوبی بهترین میشی. همه برآمدگی رفتگیش یک سال دو سال با رومی ها در اونجا جنگ میکنن که یک اسیر میگلدن در دست مردم روم میگیرن میبرنش. همه بردگی 18 سال در اسارت میمونه در روم. بعد یو از او شهر به ای شهر، ای شهر به شهر 20 سال از او جا گذشته 22 سال پس گشته میوید. وقتی که گشته میوید به شهر خودش همون لباسای کهنه و همون یارمخوی جنگی در دستشو میوید، به راست خونه‌ش میرسه که همون خسکپای پیشینه هایو یگان تغییرات نیفته است. بعد یک کم ترک میسته نگاه میکنه این قدر پولی کلون میگه من در این زنک دادم، هر جو نباشه این زنک یا شو کردگی است میگه یا که مرد است، یا شو کرده یا مرده. اگر نمیمرد یا شو نمیکرد باید این یک پولی کلون بود حولی خونه داری خوب میشی. بعد همی میگه به حولی بدرم که آوازی از اون نمیشنوه. در مسجد محله مسجد میره. یکی از سنت‌های رسول الله صلی الله علیه و سلم همه بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم هر باری که از سفر برمیگشتن حتما در مسجد نماز میخوندن، بعد خونه میرفتن. راست آمده به خونه شون نمیرفتن. حتما در هم مسجد رو وعده داره کرد نماز میخوندن یا یگان نماز 5 وقته رو میخوندن، بعد خونه میرفتن. بعد در مسجد رفت نماز خوندن. بعد از نماز مردم همه جمع شدگی بودن. 7 نفر فقیه های بزرگترینه که یکی از نبیره حضرت ابوبکر صدیق هم، قاسم ابن محمد ابن ابوبکر صدیق هم حضور داشته رو جمع. 7 نفر فقیه های بلند مرتبه ترین علما در اطراف منبر نشستگی هستن. یک بچه که نو خطریشی برود کردگی در بالای منبر برآمد. این در دور دیگه همین قدر امر معروف کرد، حدیث گفت، آیات گفت، تفسیر گفت، همین چنان با لهجه زیبا گپ زدن گرفت که همه گوش کرده ایستن. این 6 نفر فقیه های بزرگ هم همین تا چشمشون به طرف منبر گوش کرده ایستن گپ زدن این جوانم. این از دور همین تا با حال خیلی کمبغل حال زار اومدگی مسافر رو بعد همین تا تماشا کرده گفت این قدر فقیه های بزرگ ای را گوش کرده ایستن، این قدر برا گپ میزنن، قرآن و تفسیر بکنه، سخن خدا و سخنهای رسول الله صلی الله علیه و سلم. و بعد همین تا نگاه کرده همین تا یک مهر در دلش پیدا شد و بعد گفت خوش به حال پدر مادری، خوش به حال پدر مادر. نعمت هستی که نعمت من به طلا برابر کرده میشه، نه به برلیان برابر کرده میشه. یک نعمتی خدا دادی است که همه مال من که دنیا عاقبتش کم شدن نیست شدنه، اما این صدقه جوری است. این خیلی فرزند خدا
کاش که امت خدا فرزند میداد. میگم تا گفتم اشکای چشمش جوری شد. بعد از نماز خیلی زیارت کردن همه پراکنده شدن رفتن. بعدا آهسته آهسته اومد همون نیزه و همون لباسای جنگی در تنش با برادر همون خس کپش هم بدیل نوکشون که هیچ گپی در جای قدر سال 22 سال گذاشته حالی هم همون خیلی خس کپا بیکار ایستادگی. بعد نزدیک شد و خونه نادر آمده هم تا ایستادگی بود و بعد اومد در تق زد که از درون خونه همون جوانی که در منبر امر معروف و نهی منکر کرده بود همون جوان برآمد. بعد برآمده گفت خیلی سلام کردن گفت امک چیه یگان خدمت چیکار کنم؟ تو یگان خدمت نیست من خونه در خودم اومدم. بعد گفت نه میبخشید گفت شما یگان البته سرتون فرگشتگی یا یگان خطا کردگین این خونه در من تولد شدم زندگی دارم تا این روزا 20 سال زیاد گذشت یک مراتب خطا میبینم. نگو چند هست نیست گفت خونه داری من هر چه همیشه کشمکش همتری جنجال شد که مادر شیخونه برومد بای بچه شگو هی ربیعه گفتی پدر تا همون فاروق خیلی بود همین خسوله که نبودم این بچه همی بودم این پدر تا گفت فاروق خیلی یک دیگه در آغوش گرفتن خیلی گریه کردن خیلی بچه را دیدی خیلی عالی. بعد چند روز گذشته با همون خسرا و خسر بچه هاش جمع کرده زنش و بعد گفت که در همه رفتن من 3000 دینار طلا مونده بودم و خود اون سومی اندک نبود یک خانه و داری خوبی بهترین میشید گفت همین سوم کجا کردی که همون خسکپای کنه پیشی نه. بعد میگه زنش گفت که ای فاروق گفت فقط پیش رو بشی همین 3000 دیناری دادگی در گفت 5000 شا فقام کلام قاری را دادم بچه من حافظ قرآن کرد 5000 شا فلان من حدیث را دادم بچه من علم حدیث آمد 5000 دیگه شا فلان مفسر را دادم بچه من علم تفسیر آمد 5000 دیگه شا فلان علم دادم بچه من از علم تاریخ از شعر از ادبیات همین دادگی خود 3000 همین را من صرف کردم. امروز بچه تمی خلشیدگیه که فقیه های همه مملکت گوش میکنن ایگه میزنن همون سومتا در همین صرف کردم نه خوردم نه کتگی کردم نه خونه و در کردم این همین تیار کردگی هم این اگر به شرطی که ناراضی باشی جمع گیر میکنیم خرج میکنیم میریم 3000 تاکیتی. وقتی که گپ پشینید دیگه فاروق گریهش اومده زنکه گفت به خدا قسم گفت و والله قسم این غیرتی که تی کردی و این را عالم کردی من نمیتونستم. اگر من در همه جمعه بودم و خطی همه زندگی میکردم دیلم نمیشید قفول بودم بچه من عالم کنم. آفرین بر تو. یعنی مقصد از این چی هست که همون خونه و در چیزی میکرد همش نیست میشید میرم همون بشر ربیعت رک استاد امام اعظم تا امروز در کتابا نامش رفته سر نام پدرش نام مادرش تا امروز رفته سر. یک عملی هست کاری هست که آدم نمیمره هر کسی که نامش به نیکی میمونه که فلان عملی خیره کرد عملی خوبه کرد و حکمش در مرده نیست. مرده کسی که یگان دعا مرتبه شما تا بلا رفتن میکنه. خب این چی هست که در بابی که ما همه باید که اهل قرآن باشیم قرآن خوان باشیم. دیگر خیلی این همی اومدن در دیده این بچه کویوشن همین دیگر جو یوش خیلی منفیت بودتیه این هم نامه اعمال شده میپوشه تا وقتی همین مردم مقصد چکار میکنن از علم او استفاده میبرن در نامه اعمال رفته ایسته. اگر چی در خونه قبل سیون ولدین صالحین یدعو له میدن کسی در دنیا یک فرزندی صالح سالم یک فرزندی بسیار خوب یک فرزندی بسیار بگیم حلال خور حلال رفتار خدا ترس وقتی باقی میمونده انمی پدر مادر هم بگیم که نامه اعمال شکنا نمیپوشه که ما همی مقصد توصیه ما بگیم یا ما همی دلالت مونم به همین خاطره که خدای مهربان که دنیا مون آباد کرده آخرت ها موندن باید که ما یک مثال پیش دستی داشته باشیم یک بگیم یک اللهم اغفر لی یک پس من میخواندگی باید داشته باشیم. اینا برای ما بسیار مهمند بسیار ضرورت. خواهی الله توفیق بدم در حق مادرم که همین نیکی با او رسیدن بگیرد. پیامبر امر کرد و کردن چون حفری بیر
چاه بکن بود. چاه کن و هر کسی که از اون چاه استفاده میکنه بازال او سعد ثواب شده حق مادر سعد رو. همین نیتی که خیلی گذرانده همون تمام بیه خودش حل شده میگه همون چند قدر مردمی که از اونجا او میخوره او میبره این خیلی است که مسئله او پیامبر میگه افضل صدقتی سقی الموت بهترین افضل ترین صدقه هم او دادنه. هر که از اوی که میکشن هم نوشن هم طهارت میکنن هم غسل میکنن هم طعام میپزن هم لباسشون میشون نمازی میکنن هم درخش آب میتن آب خیلی آب آبادانی میگن. هر چی قدر همون که استفاده میکنن همین خیلی در نیت تورده که سوش برای مثلا روح مادرم به صدقه جاریش میگن طبقهای نور دویمو بر روح مادر اختصاص شد بهتری صدقه. همه خلق اولین و آخرین عرصات همه حاضران میگن در بین همون محشرگاه مرد و زن و آدمایی رو دیده میشود که همین نوری رو و نوری گردانشون از همه روشنایش بالا هست. مردم و یکدیگر نگاه میکنن میگه یا از جمله پیغمبر رو باشن یا نه یا پیغمبر نیستن. میگه یا از جمله صالحین باشن میگه نه یا صالحین جمله صالحین هم نیستن. یا از جمله کسانی هستن که در راه خدا جان دادن شهید شدن میگه نه اینا هم از اهل شهدا نیستن. پس میگه کی هستن که نور روی گردن ایو همین خیلی بلند شدگی در محشرگاه از همه خلایق بالا هست. همه گشته و بره به طرف چه افتاب و ماه نگاه میکنن چه نگاه میکنن میگن ایو کی هستن؟ میگه ایو همون پدر مادر بابا و همون اولادایی هستن که در دنیا فرزنداشون اهل قرآن کردن. در دنیا فرزنداشون قرآن خوان کردن. در دنیا فرزنداشون تعلیم کردن خودشون نتونستن در پیش دیگران ماندن که او فرزنده حافظ قرآن شدن عالم قرآن شدن و قرآن عمل میکردگی شدن. انا همون سبب هم هست. حتی که بزرگان میگن که یک نفر و مجردی که یک طالب علم و پیش یک قاری است و پیش یک عالم ببرید برای تعلیم گرفتن وقتی که همون جد بزانو دوزانو نشست و ادب و بسم الله الرحمن الرحیم گفت همون کودک همون طالب علم به مجرد یک بسم الله الرحمن الرحیم گفتن خودش پدر و مادرش از آتش دوزخ نجات می‌یابند. چی قدر فضل و چی قدر درجه داره اهل قرآن شدن و قرآن آموختن و مثلا که عمل کردن به اسلام چقدر فضیلت داره.